कई जय्यद शिया उलमा और स्कॉलर्स ने अपनी कुतुब और तकारीर में खुलफाए राशिदीन की मदह की है, और अगरचे वो खातिमुल खुलफा हजरत अली अलैहिस्सलाम को अफजलुल खुलफा और खिलाफत का सही हकदार मानते हैं, खुलफाए राशिदीन के तर्ज हुकूमत को बतौर कुल्ली इस्लामी समझते हैं और इनके मामले को मलूकियत तलक़ा से जुदा रखते हैं। इसी तरह इब्तदाई मुसलमानों में महाजिरीन और अंसार को सुलह हुदैबिया के बाद मुसलमान होने वालों से अफजल समझते हैं। आयतुल्लाह नाइनी, आयतुल्लाह खुमैनी और आयतुल्लाह खोई जैसे बड़े शिया मुहक्किकीन यही मौक़िफ़ रखते हैं, लेकिन ऐसी मोतदिल बातें ना शिया खतीब सामने लाते हैं, न सुन्नी खतीब इनका जिक्र करते हैं। बर्रे सगीर में ऐसी नुमाया शिया शख्सियात में सैयद अमीर अली, आयतुल्लाह अली नकी नकवी, अल्लामा मोहम्मद बाकर देहलवी, शम्सुल उलमा, मौलवी मोहम्मद हुसैन आज़ाद वगैरह शामिल हैं। ईरान के इनकलाबी रहनुमा आयतुल्लाह खुमैनी ने 28 साल की उम्र में खिलाफत के मलूकियत में बदलने के मसले पर एक किताब कशफुल असरार में बहस की थी, जिसमें हज़रत अली अलैहिस्सलाम के खिलाफ बगावत करने वालों पर तनकीद करते हुए हदीस में खवारिज के लिए आने वाले सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए। चूंकि इस एक जुमले में खवारिज का नाम नहीं लिया गया था, लिहाजा जब 80 साल की उम्र में वो इनकलाब लाए तो इस जुमले के पस मंजर में मौजूद हदीस को पसे पुश्त डालकर खूब प्रोपेगेंडा किया गया। हालांकि उन्होंने इनकलाब के बाद ईरान में इस किताब की अशात पर पाबंदी लगा दी और अपने मौक़िफ़ से रुजू कर लिया। शिया उलमा भी इन बातों को सामने लाकर मनाज़िरों में फरीक मुखालिफ के हाथ कोई हवाला नहीं लगने देना चाहते थे। अलबत्ता अब एक 40 साल पुरानी वीडियो सामने आई है, जिसमें आयतुल्लाह खुमैनी के बयानात अलावा ईरानी इनकलाब के फिक्री पेशवा आयतुल्लाह मथरी की तकरीर से भी एक हिस्सा शामिल है, जो इनकी किताब खिदमात मुतकाबिल ईरान और इस्लाम का हिस्सा है। शायद इसी वजह से जहां इनकी बाकी सब कुतुब उर्दू में तर्जुमा हुई, ये किताब ना हो सकी। आयतुल्लाह खुमैनी के बयानात को भी सहीफा इमाम नामी किताब में देखा जा सकता है। इस्लाम अखुवत است. اون صدر اسلام اون شخص های اول هم با آخر اینها مثل هم بودن، یک طور زندگی میکردن. خلیفه ثانی وقتی که در یه سفری رفت برای یکی از کشورهایی که تحت سلطش بود، نزدیک اونجا که رسیده بودن نوبت غلامش بود که سوار بشد و خلیفه پیاده افسار را بگیرد. اینطور نقل میکنن. وقتی وارد شهر شدن اینطوری وارد شهر شدن، خلیفه افسار شتر را گرفته بود و داشت میبرد و اون غلام هم سوار شتر شده بود. اگر یه همچه حکومتی پیدا بشه که در صدر اسلام به واسطه قدرت اسلام و به واسطه قوه اسلام بوده است این مسائل، دیگه کسی آرزوی این را میکند که من از اهل خودم با اصلا دیگه خودی باقی نیموند که خودم و اجنبی، بومی و اجنبی. اصلا این مسئله طرح میشه در اسلام که یکی بومی است یکی غیر بومی. بومی و غیر بومی در کار نیست. همه اسلام است و همه مسلمینند و همه برادرند و همه مثل هم هستند. اون بیاد در این شهر، این برد در اون شهر، هیچ فرقی در اسلام اینها نیست. در همین قرن اول اسلام، در همین قرن مثلا 30 سال، در همین قرنهای اول، 30 سال اول، 35 سال اول 2 تا امپراتوری را نشکست. امپراتوری روم ایران را فتح کردند، روم را فتح کردند. 2 تا امپراتوری را شکست داد و عقب این داد برای اینکه عدل را در عالم و برای این فقرا، برای اینکه این فقرا را میخوردن جلوش ندید. با همین دست خالی راه افتادند، لیکن قدرت روحی داشتند. مثل ما نبودن که ضعیف النفس و ضعیف القلب باشن. قدرت روحی داده بود اسلام به اونها. همین عده قدیر با همین قدرت الهی که به اونها داده شده بود و پشتوانه‌ای که اسلام دنبالش بود و دعوتی که اسلام میکرد از اینها راستندند و این 2 تا امپراتوری بزرگ را شکست دادند و فتح کردند. ایران فتح شد در زمان قبل از اینکه 30 سال از اسلام بگذرد. ایران فتح شد و روم فتح شد و مملکت اسلام رفت تا اون برای افریقا تا همه جا تا اسلامیان رفت. این کسانی که اسلام در صدر اسلام بودند و اسلام با دست اینها قدرتمند شده و دست پیدا کرده،
میگن که ما میخوام توی مملکتی باشد دموکراسی باشد. شما حساب بکنید که ببینید که اسلام، ما حساب صدر اسلام رو میخوام بکنیم که متن اسلام است، با اسلام و متن اسلام است. ببینید که آیا این حکومت اسلام و این رژیم اسلام یه رژیم دموکراسی بوده یا یه رژیم قلدری و استبداد بوده؟ این بسیاری که تاریخ نقل کرده شبیه او را در یکی از ممالک که درجه اول از دموکراسی را دارد بیارید، بعد بگید که این بهتر از این. وقتی که عمر میخواست برد به مصر برای فتح کرده بودن مصر و قدرتمند شده بود اسلام تا همه جا را گرفته بودن، میخواست وارد بشد به مصر، یه شطور بود خودش بود یکی هم همراه. ما عمر را قبول نداریم، اما این عمل اسلامی اون وقت بوده، یعنی وقت نقش اسلام بوده، ولی خودش یه آدمی بوده که ما نپذیرفتیم. اما عملی که فرداش این عملی بوده که نقش اسلامی بوده، یعنی پیغمبر هم این سیرسته. شما در تمام این دموکراسی ها بیارید که اینجوری باشد که سلطان وقت سه سلطنتش چند مقابل ایران بوده، چند مقابل فرانسه بوده. شما بیارید که سلطان دموکراسی که با غلام خودش اینجوری رفتار بکند که این سوار بشد یه شطور باشد که این بیشتر از این اون جمال و جلال هیچ نباشد در کار. هر سلطان اینجوری که بیارید دموکراسی را که بیارید اگر بخواد وارد یه مملکتی شکست خورده بشه ببینید با چی وارد این چجوری وارد اینم وارد شده در یه مملکتی که فتح شده است، سوار شطور غلام است، خودش حالا نوبت او خودش دست را گرفته و ایرانی اینقدر شیفته اسلام شد، آخر چطور شیفته اسلام نشود؟ عمر بن الخطاب بهش خبر میدن سعد بن ابی وقاص کاخی در کوفه ساخته است. ببینید این مرد آشنا با روح اسلام چی میکند. محمد بن مسلمه که از سران صحابه پیغمبر است یک نامه به دست او میدهد، میگوید این نامه را میروی به دست سعد وقاص میدهی، ولی قبل از اون که نامه را به دست سعد وقاص بدهی بدون اینکه یک کلمه با احدی حرف بزنی افراد رو جمع کن، هیزم رو جمع کن، اون کاخ را آتش بزن، بعد هم نامه من رو بهش بده. سعد ابی وقاص نشسته است، میبیند محمد بن مسلمه وارد شد ولی حرف نمیزند. میگه یه عده بیان هیزم جمع کنن، یه عده هیزم جمع کنن، هیزم رو جمع میکنن. در جلو چشم سعد ابی وقاص اون ساختمان رو آتش زد. بعد نامه رو تحویلش داد، دید عمر بهش نوشته است که سعد ابی وقاص دیگه باز تو میخوای اخلاق سلاطین سلطانی رو میخوای از این به بعد پیروی بکنی، باز در رو به روی خودت ببندی، دیگه مردم به تو دسترسی نداشته باشن. چشمه را از اون اولش باید گرفت. حق نداری در چنین کاخها بنشینی، باید زندگیت مساوی با زندگی همه مردم باشد. ایرانی تعجب میکند وقتی که برخورد میکند با یک همچه حکومتی. در نامه‌ای که به اندهاش می‌نویسد یا به صحبت کن، من الان یادم نیست این جمله تاریخی رو دارد که فرمود متى تعبدتم الناس لقد ولدتهم امهاتهم احرارا. الناس از کی مردم رو در گرفته اید؟ همین مردمی که مادران اونها اینا را آزاد زاییده است. ثابت شد که پسر همراها کنسیلی یا اون تازیانه رو دارد، دستور داد به حکم اسلام حق قصاص دارد. تازیانه بدهد پسر تو، باید تازیانه که بخورد. بخور پسر خودش را یه دفعه مجازات کرد. اینو میگن قانون قدیم. پس اگر قانون قدیم شد، متنفذها در قانون اثر نمیشونن.